راهنمای شما برای صور فلکی، اجرام اعماق آسمان، سیارات و رخدادهای آسمانی. آسمان امشب. نکات برجسته آسمان سپتامبر. لحظاتی پس از غروب خورشید، سیاره کیوان یا همان زحل و بهرام یا مریخ با ارتفاعی کم در افق جنوب ظاهر می شوند. برای مشاهده دقیق‌تر و بهتر این سیارات، قبل از اینکه غروب کنند، می توانید از یک تلسکوپ استفاده کنید. صورت‌های فلکی و اجرام اعماق آسمان. برج دلو یا آبریز یکی از قدیمی‌ترین صور فلکی شناخته شده است که حتی به وسیله ساکنان اولیه زمین نیز شناسایی شده بود. در اساطیر باستان، دلو خدای آب و دریاها بود و اگر با دقت به این صورت فلکی بنگرید، سبوی آب را می‌بینید که ستارگان در آن قسمت شکلی شبیه به وای لاتین را ساختند. یک خوشه ستاره فشرده و بسیار پرستاره در دلو قرار دارد که آن را با نام M2 می‌شناسند. این خوشه در فاصله 37500 سال نوری از ما قرار گرفته و حدود 150,000 ستاره را در خود جای داده است. می توانید این خوشه را با استفاده از یک دوربین دوچشمی تقریباً به خوبی ببینید، ولی با استفاده از یک تلسکوپ کوچک جزئیات بیشتری از هسته این خوشه برای شما آشکار خواهد شد. در نزدیکی دلو صورت فلکی عظیم جد قرار گرفته است. در داستان‌های اساطیری، جد یک بز آبی یا بزغاله‌ای با دم ماهی است که زئوس خدای خدایان یونان را در هنگام کودکی آب و غذا می‌دهد. الجدی پرنورترین ستاره این صورت فلکی است و با دوربین دوچشمی به صورت یک ستاره کشیده شده دیده می‌شود. این شکل عجیب یک خطای بصری است که به خاطر دوری ما از این ستاره، دو ستاره نامربوط به هم که در حقیقت فاصله بسیار زیادی از هم دارند را نزدیک به هم می‌بینیم. جد همچنین میزبان یک خوشه متراکم ستاره‌ای است که با نام MC شناخته می‌شود و با یک تلسکوپ می‌توان ستاره‌های آن را به تفکیک مشاهده کرد. سیارات صبحگاهی. سیاره با شکوه برجیس یا همان مشتری زینت بخش آسمان صبح قبل از طلوع خورشید است. نوارهای آب و هوایی این سیاره را میتوان با کمک یک تلسکوپ مشاهده کرد. رخدادهای آسمانی. ماه کامل در تاریخ 13 شهریور ماه از افق شرقی طلوع می کند که این ماه کامل ماه خرمن نیز نام دارد. بدر پاییزی یا همان هاروست مون به ماه بدری که در پاییز اتفاق می افتد گفته می شود و در این زمان فاصله میان غروب خورشید و طلوع ماه کمترین مقدار ممکن است. در این هنگام به دلیل طولانی بودن روشنایی آسمان، کشاورزان زمان بیشتری برای برداشت محصول در اختیار دارند. آسمان شب همواره یک ویترین سماوی است. بیرون رفته و شگفتی‌های آن را از حیات پشتی خانه‌تان کشف کنید.